आलियान हुसैनी कारवान ट्रैवल एंड टूर्स प्राइवेट लिमिटेड रजिस्ट्रेशन उम्रा ईरान इराक शाम ज़ियारत बायर एंड बायरूट। इसके अलावा कोयटा टू ईरान इराक शाम एयर टिकट और बायरूट टिकट यहाँ से हासिल कर सकते हैं। खूब दोस्ता ये आलियान हुसैनी कारवान दफ्तर शी और रुई वलिया सारी मंबाराया दिगा आज़ारा टाउन और दोस्तों बरदरा अस्सलाम वालेकुम। मास्टमा काजिम और यूट्यूब चैनल काजिम ब्लॉग्स खुशुमर खुश आमदीद मुगम और हम 2 मिनट दपेशी करबलाई मेदी कि गुफ्तम की प्रोग्राम जिना चीस्ता इम दफेश केसा कारवान ज़मीनी मोरा न मोरा और दुम दिगाई ही चंद रोज़ पेश की प्रेस कॉन्फ्रेंस का दबदन चिया कॉन्फ्रेंस वाला अमाइदीन शी द प्रेस क्लब की ज़मीनी राब आयदवार शुना दिगाई गेनमी राबुत बरे मरदमाई गरीब पैसा की वो रहा जी ज़्यारत है करबला लेकिन जिगना पुरसानी किसी सूरत हाल है और ची मिंगरना निगना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम आगा साहिब खूब हसन بسیار تشکری منی شما آقا صاحب شما وقت دادین ما را دیگه. برای تمام مؤمنین میخواستی یک پیغام بدی برای 40/2026 کسایی که میخواه ایران عراق برای زیارت بره سیچویشن و حالات خودشون برای سوشال میدیا اوش مونین مینگرین درو که زمینی راه از 2025 کی بند شده از 40 پیش تامیالی بند است و امکاناتی خیلی کم معلوم میده دیگه. شیعه کانفرنس علما کونسل مختلف گروپا تنظیمات درو کار کرده رਹੀه پرس کانفرنس وغیره کرده رਹੀه احتجاج جاریه که ای راواشونه دیگه. خدا مولا کنه ای راواشونه موم دعاگو استه. ما خود ما کربلای میدی از الیان حسینی کاروان از 2016 دمزی فیلد است تقریبا 10 سال مشنه دیگه و امسال هم مؤمنین کسایی که میخواه کربلا بره واقعا سیریس است. ما میخواستم یک مختصر پیغام کو بدم برای زونا درسته بایروت هم انتظارش کنین لیکن چانسیشی کم معلوم میده بازم پیشی معجزه امام حسین گشونه یگو چی شونه پیشرفت شونه حتما خودون شما خبر مشتین. دومی است از بابت بایر تو خین مؤمنین بایر از پاکستان سرویسیش بسیار کم است. چای پاکستان تا ایران باشه مثلا لاهور کراچی اسلام آباد کویتا تو مشهد تهران فلایتس بودک کویتا مشهد فلایت بند شده و سنده می ما کی ای دیگه واز نموشنه فیلحال میتر معلوم میده دیگه. بدون ازی کراچی بغداد فلایتس است که است اینا بسیار کم است محدود است. مورا میتمی لگه امسال هم در بین 10% 15% زائرین پاکستانی بیلا بایر سفر بیتنه و در مقصد خو بیرسه در بین در کربلا بیرسه دیگه. پیغام از طرف از مو می است کسایی که واقعا سیریس است میخواه بوره کربلا اونا از تمام مهم چیز ایتم ایر تیکیت است. ایر تیکیت ایتم میلاو شده ره و بسیار در جلدی امکانات است ختم شده. بعضی چیکار منه تریول والا اینار میخره بس در این موقع خبر داره که مردم ایتم ریلکس است بس اچانک رایی مشنه جذباتی مشنه مثال بعضیا اچانک پروگرام مونه که والا موم کربلا رایی است باز اونا چیکار مونه در هر قیمت امور میخره. لہذا ما یک پیغام دارم برای شما که اگر میخواین بورین بیشک کدار کاروان مورین کد کراچی والا مورین کد اسلام آباد کد کویتا والا مورین ایر تیکیت خو رمزیالی تیاریش بگیرین. و یک چیز دیگه برای نوتیشن بگم که ایرلاینز گفته که پیسه ریفنده والا چون که حالات جنگ بودک اونا دید سیچویشن که تیکیت ها در خورد تقریبا ایتم 25% ادوانس میگیره और रिफंड है वाला खुदा न खास्ता जंग शुना ई पैसे शुम द एक प्रोसेस बाद वापस शुमर मिलाओ मुशना دیگه. ما تمام را گزارش مونم منا کی خواهش داره بوره ایر تیکت کنفرم کنی نظر کاروان مونین دیگه. کاروانی خودون مهم درو جمع کداری دمی روزامو یک چندنا 50-60 تا ایر تیکت درو میگیری دیگه. هر کس خواهش داره که دزمو یک دیگه کاروانا رابطه کنه اما ایر تیکت کنفرم کنه تاکي ازو بعد اونا را دبل قیمت میلاو نشنه یا بالکل شارट نشونه मतलब टिकट खत्म दाइन टाइम के ऐसा खु ग्रान मिलाओ मशाना टिकट जहाज के साथ अगर बुकिंग از اول شنا खु टिकट ارزان मिलाओ बुकिंग هم याली टाइम شسته دیگه. هر کس واقعا ریا سیریاس است ام زیالی टिकट خو بگیره ویزا جات خو مثلا یو د ټیم چې گرفته مشته نه
और एयर टिकट रिफंडेबल است ای دیاشم باش که در کس کاروان که در تریول والا گپ میزین ای دیل خور پخته کنیم که ایر टिकट شما ریفندبل باشه صحیح دیگه ما همی باز دوباره می گزارش من مارکا سیریس است از بابا دی 2024 کربلا میخوای بره ایر टिकट خمیالی بندوبست کنه از هر کاروان میگیره دیگه پروگرام شما چی است مهدی صاحب که پروگرام آقا صاحب مو جور کردی که تقریبا از کراچی مبرین لاهور مبرین آن چون در چی صورت مبرین شما بله آقا صاحب این طرح از کویتا مشهد فلایت بند شده و امیدم است که हो सकता है वाशुना شاید واشونه لیکن تا واشونه از دیست از مو امی تیکتای بروم برمشنه صحیح مو فیلال اپشن کراچی اسلام آباد لاهور اشته برای تهران مشهد جی دیگه از اینج مو فلایت موری پاکستان تو ایران تا مشنی از اونج بای رود من عراق چقی مشنی صحیح از عراق زیارت تا کدا واپس من ایران انتر مشنی صحیح بس هر کس که خواهشمند بود از ایران پس پاکستان باید بریز نایر टिकट در موجوده ریت مونی اونا که اگر افورد نتنیست اونا رو بای رود مو از رای رمضان یا استفتان واپس کویتا میری ورای رمضان واز است واضح بالکل ما همی 3 دفعه خود از رمضان چند ماه پیش قصه دیگه تفتان تفتان واضح لیکن تفتان یک مشکلات نیه که کانوایی ہے بس یک 10 روز ممنی 4 روز ممنی اون نصیب دی صحیح ما خود ما پیشنهاد که مادم 14 شو من اگر واز است خب چرا از زمینی را چرا نمبرن مردم را زمینی این طرح انتری بنده از پاکستان تو رفته نمیتونی خارج واپس هم نمیتونی خروج میتونی خروج میتونی یعنی اگزیت از اینجا بنده انتری تو پاکستان واز است صحیح دیگه چند پیسه شما میگیرین را کراچی اگر شما ببرین یک نفره آقا صاحب مو یک پیکیج جور کرده 30000 چیزی خو میگیری سرویس چارجز خو میگیری منیزو خرچی لازمی گه خرچی خود سالار مشنه टिकट مو مشنه نان هتل ویزا و غیره و غیره صحیح دیگه باقی تمام خرچا برای زایرین است خدا کنه ویزا فری مشنه نیم مشنه پورا اماونت میگیره مو مقص میگیری ایر टिकट هر چی خاص بود مقص میگیری هتل خاص نه خاص مو د سرویس است که سرویس شیر میدی نان چی مو تا ترانسپورت شی عالی میدین تمام شی بس دویم نه پیکیج از مو است از 2.5 لک تا 2 لک 80000 منیزو نان هتل کم ساده است بس سیم نه پیکیج از مو است 3 لک 99000 که منیش نان کا د هتل کم بهتر است و تمام چیز آیا ویزا میزا टिकट ایر टिकट و غیره تمام چیز من شامل است ما خو یک مشوره میدم که چون که مردم از ما کربلایی صاحب یا گیتر پیکیج شما اناونس کنین چرا که کربلا خو منزل آر شیعه است آر مومن است نه اور ایتر پیکیج اناونس کنین که آر کس رفته بیت نه فایده بال کنه نه که سرمایدار بلکه یک غریب طبقه که است نه زیاد شوقی کربلا داره دیگه یگینی تر لمسم چیزا کنین که آر کس رفته بیت نه افورد بیت نه بله آقا صاحب خوب گپ زدین یقینا مو که هر سال کاروان مبری بسیار زیاد تعداد چموتر نفر هست که اونا دغه مینان یا هتل نیه اونا مو فقط بوری زیارت کنی اونا خود اونجا د زیارت هم خاموشه آن مطلب مو حسینیه بریزونا منیجمنت میتنی حسینیه پیدا کنی الحمدلله ملاو مشتمنی نجف کاظمین کربلا خصوصا نان در بین نظر و نیاز زیاده یک کم چون خود آدم همت کنه ایسون یک چیز جور کنه بخوره نه امی دو چیز است دو لازمی چیز یک جای یک نان است صحیح باقی چیزا خو است اتوماتیک باید مو ترانسپورت بگیری ایر टिकट بگیری ویزا هم لازمیه امکان داره ویزا فری شونه در این وقت ویزا فری میشه ان شاء الله دو تیما کسا خوبی است دیگه برای از اونا امی 30000 که مو سرویس چارجز داشته اینمی بهترین است هر چی شد اون خودون چیز مونه نه صحیح دیگه من مثلا گفتم که مون نان هتل او منیج میشنه در بین اون خاص چیز نیست صحیح زیاد لازمی چیز نیست ما شما یک مشوره میدم که هر کس کی اگر پیش شما مایا او اگر مگه که भाई ما خود مامونجی بندوبست خاو خود مامونم چرا که ما که شما 2 سال رفتم ما خود هتل میشستم بسیاریا که سنه د چیزا میشش د حرم میشش نه من زیارت کسا دیگه خوردو را مارکس از خود هم خورد اگر این چیز را مد نظر اشتا شما یک پکیج اعلان کنین اون بهتر است آقا صاحب آن برای امزی باز ما دوباره میگم که ما همی 30000 که سرویس چارجز اشته و نه ازی ما خرچی رای خوی حساب مونی دیگه مثال بایر خودون چون خبرین که 200 300 نفر نموره زیاد بوره 20 نفر بوره 40 نفر بوره 60 نفر بوره دیگه مو خرچی رای مو مشنمو کد خود هلپر مو بری دیگه دبل مو حساب کتاب مو نه باقی چیزا تمام برای خودون چیه اگر اونا ایگو دیماند از مو کد مو د سرویس د خدمت چی حاضر است صحیح آن دیگه شما مطلب 30000 روپیه میخواین چیزای خود خوره
تقریبا نمو 30,000 रुपया सर्विस चार्जेस işte ekmeğin خرچه سالار مشنا होटल نان و صحیح. ویزا و ایر टिकट چی صحیح. مشنا صحیح और एयर टिकट जुदा असता ایر टिकट जुदा है دیگه पैसे टिकट را जुदा میگیرین آن صحیح نه टिकट जुदा है دیگه اگر هم امو گا بس که نفر موگا که اونجا ششتور خوردور بلیس خود از موسته باز چیکار چند میگیرین شما دیگه اونمو منیزو 30,000 والا ما یا خب. موضوع گو پیسه نه خو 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 مو صرف اینجی چی میگیری اگر ایرانی ویزا پیسه خواست از او پیسه ایرانی ویزا میگیری اگر عراقی ویزا پیسه خواست پیسهش میگیری اگر صحیح. فری بود خونه هیچ نمیگیری بس رفتو بایر مشنا آرشن تیکت بود و شمور حساب منی صحیح اونجی که تا شد منی اونجی صرف بس مهم است بس تو که گرفتی کرایش دیواید منی از جی. او آدم مو قسم میگیری مثال صحیح. ایران بس عراق بس نه صحیح مومنا نان و هتل اونا خودون چی میتونه مینیج کنه از او مو 1 روپیا نمیگیری نه حق مشنا یک گزارش دیگه است بله. سر که بسیاری فالورای موسته که اردو مفهمانه آذرگی نمیفهمه امی یک چند لفظ را در اردو اگر شما بگین بسم الله الرحمن الرحیم اس سال 2026 40 امام حسین علیہ السلام کے لیے جو بھی زائرین چاہتے ہیں کہ ہم 40 2026 کربلا میں کریں ان سے گزارش یہی ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان سے ایران عراق فلائٹس اتنی زیادہ تعداد میں نہیں ہے یعنی بہت محدود ہے کم ہے لہٰذا جو واقعاً جو حقیقی طور پر جانا چاہتے ہیں ایران عراق ان سے یہی گزارش ہے آپ اپنے ایئر ٹکٹ کا بندوبست کر لیں آپ خود کر سکتے ہیں کاروان کے ذمہ لگاتے ہیں ٹریول کے ذمہ لگاتے ہیں آپ سب سے پہلے اپنے ایئر ٹکٹ کا بندوبست کر لیں وجہ یہ ہے کہ جو ایئر ٹکٹ ابھی مل رہا ہے وہ آپ کو 10 دن بعد یا 15 دن بعد شاید نہ ملے اگر ملے بھی وہ ڈبل قیمت میں ملے گا لہٰذا آپ اس چیز پہ دھیان دے دیں اور ایئر ٹکٹ ریفنڈیبل ہونا چاہیے صحیح آپ جس کاروان سے جس ٹریول سے لیں گے ان کے ساتھ یہی ڈیل کرے بالفرض خدا نہ خواستہ ان کا جنگ چھڑتا ہے ایران عراق میں یا امریکہ کے ساتھ یا اسرائیل کے ساتھ خدا نہ خواستہ اگر جنگ چھڑتا ہے جی تو اس صورتحال میں آپ کا ٹکٹ آپ کے پیسے ریفنڈیبل ہونا چاہیے صحیح تو پیغام میرا یہ باقی جو ویزا جاتے وہ اپنے وقت پہ ہوگا ٹرانسپورٹ کھانا ہوٹل وہ آپ اپنی مرضی سے کسی بھی سالار سے کسی بھی ٹریول سے آپ پیکیج اٹھا سکتے ہیں مین چیز ایئر ٹکٹ ہے آپ اپنے ایئر ٹکٹ کا بندوبست جلد از جلد تو کریں یہ آپ عاشورہ کے لیے بھی وہ کر رہے ہیں یا اور نہیں آغا صاحب عاشورہ ہم لوگ ہر سال نہیں جاتے ہیں کیونکہ 40 والے جو پاسپورٹ آتے ہیں اس میں ہماری موجودگی ہونا لازمی ہے جی تو ہم 40 کے لیے زیادہ بھاگ دوڑ کرتے ہیں اور رش بھی اسی ہے ہم صحیح ہوتے ہیں صحیح ہاں بہت شکریہ बहुत शुक्रिया बड़ी आपका मेहरबानी मेहदी आपका। साहब बहुत Thank अच्छी you। बात है कि आपने हमारे अल्लाह इज्जत देखने और सुनने वालों को बड़ी और मेहरबानी एक अच्छा पैकेज आपने दिया है शुक्रिया तो इंशाल्लाह इससे बहुत लोग इस्तेफादा करेंगे बहुत शुक्रिया सलामत रहे मेहरबानी सोलह एकड़ دوستانی کوچای کاروان گفتم دمزی ویدیو که استکم خونه یادای شما را تازه کنم اور اگر زمینی راواز نشد خب بسیار این بسایی که کروڑا روپیا اینجی استه ایگنا تمام که سنه گرمی ایگنا خراب منا نقصان مالکایش استه فهمیدن یعنی 16 एकड़ دیگه ویدیو رو اینجا اندم دوستا جور باشین خوش باشین لایک کن نمیتر ویدیو رو سپورت کن برات خورا یعنی کنه یادای شما را تازه منون دارم قدمزی کسته شما کربلا ما رفتیم